به نام خدا، حکایتگوی داستان حاجی کنس و ننه خدیجه هستم. به نظرتون مکر و حیله زنان بیشتره یا مردان؟ در روزگاران قدیم پیرمرد طماع و خسیسی زندگی می‌کرد که به حاجی کنس معروف بود. حاجی کنس ثروت زیادی جمع کرده بود و وارثی هم نداشت. ولی با وجود این تا سن 60 سالگی همچنان یک شاهی را روی 100 دینار می‌گذاشت و حتی خودش دلش راضی نمی‌شد که نان خود را سیر بخورد. سر و ریش خود را هیچ وقت در سلمانی اصلاح نمی‌کرد و ماهی یک بار که حمام می‌رفت لباس خودش را هم همانجا می‌شست و خلاصه همش درگیر این بود که تا ممکن است صرفه جویی کند. در همسایگی او زنی بود به نام ننه خدیجه که پیرزن زرنگی بود و گاهی اوقات اتاق حاجی را جارو می‌زد. لوله چراغ او را پاک می‌کرد و کوزه‌اش را آب می‌کرد. اما چون بدون مزد بود، حاجی خیلی خوشش می‌آمد. این زن که هیچ وقت رنگ شامونه‌هار حاجی را نمی‌دید، ولی به حاجی مهربانی می‌کرد. تا اینکه یک شب حاجی کسالتی داشت و ننه خدیجه یک قنداق از سماور خودش برای حاجی تهیه کرد و برد به حاجی داد و اتفاقا حال حاجی خوب شد و گفت دست شما خیلی خوب است، ولی نمیدانم چطور تشکر کنم. ننه خدیجه هم موقع را مغتنم شمرد و گفت حاجی آقا، من محض ثواب این کارها را میکنم و چون شما مرد خوبی هستید میدانم که ثواب دارد. ای کاش یه صیغه محرمیت میخواندیم تا به شما نامحرم نباشم و بیشتر خدمت کنم و برای آخرت خود ثوابی داشته باشم. به این ترتیب حاجی را گول زد و او را عقد نمود. البته مدتها مجانی برای او خدمت میکرد تا اینکه روزی دوباره به حاجی کسالتی دست داد و سرانجام هم بدون حکیم و دوا جان را به جانان آفرین تسلیم کرد. ننه خدیجه دید حاجی مرده و فردا میآیند و جنازه را میبرند. آن وقت صدها خویش و قوم برای حاجی پیدا می شود و اموال او تقسیم می شود و دست او به جایی بند نیست. پس فکر بکری کرد و رفت به سراغ عمو نوروز پینه دوز. قیافه عمو نوروز خیلی شبیه حاجی بود. ننه خدیجه پس از احوال پرسی و دلجویی گفت من با تو یک کاری دارم. اگر این کار را درست انجام بدهی 100 تومان به تو میدهم و آن این است که بیایی در منزل ما و به جای شوهر من حاجی آقا در بستر بخوابی. من میروم چند نفر از ریش سفیدهای محله را خبر میکنم که حاجی آقا شما را میخواهد. همین که آمدن دور رخت خواب تو نشستن، تو عوض حاجی وصیت میکنی و میگویی مرگ حق است و حساب حق است. من دیگر ساعت آخر عمرم رسیده. شما شاهد باشید که اگر من مردم تمام داراییم مال عیالم ننه خدیجه است و دیگر هیچ کس را ندارم. آن وقت مردم که رفتن از جایت حرکت میکنی و 100 تومان رو میگیری و میروی به سلامت. عمو نوروز قبول کرد و گفت ساعت 3 بعد از ظهر میایم. آیا عمو نوروز به 100 تومان راضی میشه؟ برای شنیدن ادامه داستان با ما همراه باشین و ویدیوهای ما رو لایک کنید. ننه خدیجه فوری آمد جنازه حاجی بدبخت را کشان برد در صندوقخانه پنهان کرد و عمو نوروز سر وعده حاضر شد و به جای حاجی در رخت خواب او خوابید و بنا کرد به ناله کردن. ننه خدیجه هم رفت و چند نفر از اهل محل را خبر کرد آمدند و نشستند. ننه خدیجه گفت آقایان، شوهر من کسالت دارد و چون آدم با خدایی است میخواهد جلوی شما صحبتی بکند و تکلیف شرعی خود را محض احتیاط عمل کند. همه اظهار تأسف کردند و گفتند حاجی آقا خدا بد نده، انشالله خیر است، چه فرمایشی دارید؟ عمو نوروز قدری آه و ناله کرد و گفت بله، همه ماها بالاخره یک روز لبیک حق را اجابت میکنیم. من هم دیگر عمر خود را کردم و میخواهم شما را شاهد بگیرم که اگر من مردم تمام دارایی مرا نصف میکنید. نصف آن را میدهید به عمو نوروز پینه دوز که در فلان گذر دکان دارد و خیلی به گردن من حق دارد. نصف دیگرش را هم بدهید به عیالم ننه خدیجه که زن مؤمنه و عفیفه ای است و دیگر هیچ کس را ندارم. و السلام. مردم هم سر به زیر انداختند و بعد از ساعتی برخاسته به ننه خدیجه هم گفتند قصه نخور، انشالله شوهرت خوب می شود و رفتند.
ننه خدیجه که هرگز مکر مردان را ندیده بود خیلی اوقاتش تلخ شد و نزدیک بود که با عمو نوروز کتک کاری کند. ولی چون دید مردم میفهمند و بدتر میشود با هم صلح کردند و عمو نوروز را راهی کرد و در دل گفت بعداً نوبت تو هم میشود. بعد جسد حاجی آقا را آورد و سر جایش گذاشت و گریه و شیون راه انداخت. مردم از در و دیوار ریخته و گفتند چه شده؟ گفت خاک بر سرم شده و شوهرم مرده است. بیایید به دادم برسید. همسایه ها جمع شدند و حاجی را بردند به خاک سپردند و پیرمردها و ریش سفیدهای محل جمع شده و مطابق وصیت حاجی اموال او را بین عمو نوروز و ننه خدیجه تقسیم کردند. موقعی که راوی این حکایت را نقل می‌کرد می‌گفت هنوز هم ننه خدیجه و عمو نوروز زن و شوهر هستند و روزگار را به خوشی می‌گذرانند. امیدوارم از این داستان لذت برده باشید. کانال ما پر از محتوای متنوع از جمله داستان‌های قدیمی، جدید و اطلاعات جالب است. با سابسکرایب کردن و اظهار نظر مرا در ایجاد محتوای بهتر همراهی کنید. منتظر حضور گرمتون هستم. دوستیمون پایدار.